یه روز عادی توی هاردکورم داشتم راه میرفتم که اینجا رو دیدم خیلی خوشگله. بریم اینجا یه خونه بسازیم. بریم اول آیتماشو جمع کنیم. کابلستون میخوایم برای دیوارات، چوب میخوایم برای ستونای خونه، چوب سفیدم برای سقف خونه. اگر هم میبینید یکم بد شده چون بلد نیستم با ریپلای مود کار کنم، برای همین یه خورده سخت بود، مخصوصا ریپلای مود بدراک که نمیشه باش بازی کرد. نمیدونم خود درگیرم چون ریپلای مودش خیلی سخته. میبینن بعضی ها بلاک اشتباه گذاشتن، برای همینه. الان میریم این بالا برای سقف رو دارم درست میکنم. اینجا هنوز داریم سقف رو درست میکنیم، پله های سقف رو میزنیم و اینجام که اینجا اضافه میکنیم که یه لایه جلوتر باشه. اینجام که دیگه دارم بلاک های استون رو اضافه میکنم. اگرم بازم از این سری هاردکورم ویدیو میخواد یه نظرسنجی گذاشتم، میتونید اونجا بگید که بازم ویدیو بذارم از هاردکورم یا نه. اینجام که کامل شد خونه، یه دیدی دور برش داشته باشیم. من که راضیم. مرسی که این ویدیو رو دیدید. بای.